بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین حبیب اله العالمین ابی القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الأطهرين المكرمين المنتجبين الهداة المهديين لا سيما بقية الله واللعن على أعدائهم أعداء الله. قال الله الحكيم في القرآن العظيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. یکی از سوالاتی که در ماه مبارک رمضان فراوان پرسیده میشه اینه که اگر کسی به خاطر ضعف جسمانی یا شدت کار نمیتونه تا غروب روزه بگیره و یک کار شاق و سنگینیه، تکلیف اینجا آدم ها چیه؟ خب البته خیلی از ماها خدای تبارک و تعالی توان رو داده، مخصوصا دو سه روز اول که یه مقدار سخت میگذره انسان دیگه عادت میکنه با تشنگیش، با گرسنگیش، با خستگیش. بالاخره هر یک از ماها به اندازه خودمون کار و مشکل داریم، ولی بدن خودش رو آماده میکنه و اراده انسان هم یه مقدار قوی باشه بر امام سختی هست، ولیکن به هر حال روزه میگیریم. اما بعضی از شغل ها واقعا سخته، مثلا تو کوره داره کار میکنه، جوری تنور داره کار میکنه، تو نونواییه، خب یا بچه هست مثلا تازه به سن بلوغ رسیده، یه دختر بچه که مثلا 8 سال و نیمه شناسنامه ای الان بالغه. حالا پسر بچه ها باز بزرگترن، 14 سال و تقریبا چند ماه که شد میشه بالغ، به قمری حساب کنیم خب کمتره، اما به هر حال دختر بچه ها ممکنه توان جسمانی که بخوان روزه بگیرن ندارن. تکلیف چیه؟ ببینید دو تا راهکار ما عرض میکنیم، یه راه سومی وجود نداره. کسانی که کارهای شاق، کارهای سخت، توان فرسا در ایام گرم، این گونه شغلهای واقعا رنج آور رو دارن، دو تا کار میتونن بکنن که روزه نگیر. کار اول اینه که برن مسافرت، نه مسافرتی که برن مثلا مشهد، ما قم کار دارم آقا برن مشهد نمیشه که، نه. قبلا هم من سال قبلا هم همین مسئله رو خدمتتون عرض کردم، صبح پاشه به قصد این که میخوام برم یک مسافرت 22.5 کیلومتر، حالا 23 تا 24 تا بره اشکال نداره که بره تا این امامزاده اسماعیلی که بیرون قم هست، به این قصد پاشه از قم بره بیرون که بخوام برم امامزاده اسماعیل. خب 22.5 کیلومتر بره، 22 کیلومتر اینم که بر بگرده میشه 50 کیلومتر، میشه 45 کیلومتر. 45 کیلومتر رفت و برگشتش وقتی شد، تازه طبق فتوای امام 21 کیلومتر هم کافیه، یعنی 21 بره 21 برگرده میشه 42 کیلومتر. این اونجا که رسید یه لیوان آبی، یه آدامسی، چه میدونم یه لقمه غذایی ببره با خودش، یه خرمایی، یه کشمشی اونجا بخوره، روزش میشکنه. بعدن هم که میاد اینجا خب روزه شکسته دیگه، بالاخره به اندازه‌ای که از هلاکت نجات پیدا کنه بخوره. حالا برگشتن روزه سیر میگن نخوره، ولی به هر حال روزه میشکنه، گناهی نداره و انشاءالله در طول سال که هوا خوب میشه، روزا کوتاه‌تر میشه، کارش یه مقدار سبک میشه،
اون موقع قضاش رو بگیره، جریمه هم نداره، کفارم نداره، چون رفت مسافرت مسافر حساب میشه. من دیدم بعضیا میگن آقا ما تاکت مثلا پول ماشین نداریم تا اونجا بریم، یا مثلا میگن کی حوصله داره تا اونجا بره. دیگه بالاخره دینداری سختی هم داره دیگه، یه تاکسی میگید شما رو بر اونجا، دوستتون شما رو تا اونجا ببره. دیگه ما که نمیتونیم سرویس بذاریم مدرسه مثلا مسجد، آقایون صبح بیاین سوار کنیم ببریم تو اونجا روزه رو بشکنیم بیاییم، دیگه نشد که. یعنی بعضی موقع توقعات واقعا معقول نیست. خب بالاخره این راه حل، ما راه حل میدیم، ما میگیم روزه بگیر. خیلی ها مثلا جوشکارن، خیلی ها مثلا بناهن، خیلی ها مثلا تو آشپزخونه کار میکنن، مرد مردان ها روزهشون هم میگیرن. ولی حالا اگر کسی واقعا ناتوانه راه حل نشینه، این یک راه حل. راه حل دومش هم اینه که روزه رو بگیره. یعنی شما سحر که پا میشی روزه رو بگیر، سحری بخور و قصدت هم این باشه که روزه بگیرم، ولی در طول روزم کار میکنی تا مثلا دو بعد از ظهرم مشغول کار کاسبی هستی، تا سه بعد از ظهر، تا چهار بعد، هر چقدر که توان داره جسمت. این بچه هم همینجوره، این بچه هم این راه دوم هم خوبه. یه دختر بچه‌ای که تازه به سن بلوغ رسیده نمیتونه روزه بگیره، بگیم دخترم سحری بخور، روزه رو بگیر، تا هر مقدار که توان داری روزه رو بگیر، تا ساعت 10، ساعت 9، ساعت 11. بعد اون موقع که رسید دیدیم دیگه توان نداره، حالش داره بد میشه، اون موقع بخوره، برای حفظ جان اشکال نداره، روزه باطل میشه ها، ولی گناه نداره، بدن همون یه روز غذا انجام بده کافیه. معلوم شد؟ پس آقای کسی که تو کوره در مقابل اون آتش داره کار میکنه، مجوز نداره که چون کار من سخته، من کنار تنور نانوایی کار میکنم، خیلی گرمه اینجا، صبح قشنگ صبحانه بیاره اونجا برای خودش بشینه بخوره، بیچاره میکنه خودشو. بله ایشان هم روزه بگیره، تا چند میتونه تحمل کنه؟ مثلا سحری بخوره تا 10 تحمل میتونه بکنه، تا 11 میتونه تحمل بکنه، 11 دیگه داره قش میکنه، داره خفه میشه، حالش داره بد میشه، خطر براش وجود داره. اونجا به اندازه‌ای بخوره که از خطر نجات پیدا کنه، البته روزش باطل میشه، بعدن هم یه روز قضا داره. اما اینکه صبح زود قشقانم ما بخوایم بریم کنار تنور، یالا صبحانه رو بیار اینجا یه صبحانه بزنیم بریم، بزنیم به رگ، تازه میگه بزنیم به رگ، چی رو بزنیم به رگ؟ حرامه، مگه مسلمان نیستی؟ نه، باید روزه رو بگیره اون موقعی که خطر تهدیدش کرد، یه لیوان آبی چیزی بخوره که خدای نکرده خطر تهدیدش نکنه، جانش خلاصه برباد نره. این راه حله. حالا دیگه این راه حل هم وجود داره، انشالله که انسان تلاش بکنه که وظیفه بندگیشو انجام بده. یه نکته عرض بکنم اینجا و آن است که عزیزان، ما برای ماه رمضانمون باید برنامه، من روز اول اشاره کردم، برای ماه رمضان باید برنامه ریزی بکنید. حالا شما که کاسب هستید، مغازه دارید، بازاری هستید، شغلایی که میشه یه مقدار کوتاه کنید کارو. مثلا ما یه آقا معماری بود، کارگرهایی رو که میاد اولا به کارگر میگه من کارگری میخوام کار کنه که روزه بگیره ماه رمضان، بعد ساعت 11 کارگرها رو تعطیل میکرد، مزدشون هم میداد، میگه مگه نمیخوای برای من کار کنی تا 4 بعد از ظهر؟ من 4 ساعت شما رو زودتر تعطیل میکنم، حقوقتون هم میدم. ها معمار اینجوری برنامه ریزی میکرد. خود اون کارگر رو اونایی که میتونن، حالا بعضی کارها هست که نمیشه، ولی خود این آقای کارگر، خود این کسی که مثلا کنتراتی گرفته، مثلا جوشکار بناه فلانه، میتونه یه مقدار کارو کم کنه، صبح سحری که میخوره زودتر بره، هوا خوبه، تا ساعت 11 تا ساعت 10 کار بکنه و بعد تعطیل کنه به خونه گیره بخوابه. کشاورزا در قدیما شما همتون یادتون میاد، اونایی که گندم میچیدن، محصولات جمع‌آوری می‌کردن، تو تابستان گرم تو آفتاب سحری می‌خوردن، می‌رفتن کار می‌کردن، 10-11 که می‌شد تعطیل می‌کردن، می‌رفتن خونه می‌خوابیدن، روزه رو می‌گرفتن. صرف این که ما یه بهانه درست کنیم، این نمی‌شه. به هر حال می‌شود
کسی که اهلش باشه برنامه ریزی بکنه، یه مقدار کارا رو کم کنه که به روزش هم صدمه نزنه. خدا به همه ما، به همه ما عقل دینداری عنایت بکنه. یه صلوات بفرستی. یکی از ادیانی که در رابطه با رستگاری انسان صحبت کرده و نظر میده، در مورد مسیحیت صحبت کردیم، دین یهوده. البته دین یهود به صراحت مسیحی ها صحبت نکرده و حرفی نداره، بلکه جسته و گریخته حرفایی دارن. یکی از اعتقاداتشون اینه که در قرآن شریف هم منعکس شده، این آیه شریف است که قرآن می‌فرماید که قالوا لن يدخل الجنة در سوره بقره الا من كان هودا او نصارا. میگه یهودیا میگن انسان‌ها که در این عالم گرفتار هستند، اسیر شدن تو این دنیا، اعتقادشون اینه که میگن ما برای این دنیا آفریده نشدیم، ما ملکوتی هستیم، ما اهل بهشتیم. حالا که افتادیم تو این خاک، اسیر این عالم مادی و خاکی شدیم، اگر بخواهیم نجات پیدا کنیم از این اسارت، باید یا یهودی بشیم. کی میگه؟ یهودی ها میگن دیگه. یهودی ها میگن اگر کسی بخواهد به بهشت برود، یک راه داره. بهشت همون سعادته، همون رهایی از این عالم خاکیه، از این رنجهای این عالمه. یک راه حل هم داره و آن این که انسان یهودی بشه. آیه قرآن ها قول اونا قالو، اونا میگفتن لن یدخل الجنت، هرگز، لن نفی ابده، یعنی هیچگاه هیچ انسانی نمیتواند وارد بهشت بشه مگر اینکه انسان یهودی بشه. قرآن در جوابشون میگه که قل هاتو برهانکم، شما که حرفا رو میزنید دلیلتون چیه؟ قل هاتو برهانکم، برهان یعنی دلیل، میگه دلیل بیارید. خب انسانی که نمیشه همینجوری بی حساب و کتاب ادعای بی پایه و اساس بکنه. به چه دلیل شما میگید که انسان تا یهودی نشه وارد بهشت نمیشه؟ دلیل بیارید. ان کنتم صادقین، اگر شما راستگو هستید، اگر صداقت دارید، دلیل بیارید. و آقایان یهود دلیلی بر این مطلب ندارن. ثانیاً، اولا که دلیل ندارن، ثانیاً یه مشکل، مشکل اینه که این آقایون میگن که بشری که در روی کره خاکی شما مشاهده میکنید، اینها در حقیقت یه گروه، اینا فقط انسان هم صریحا اینا رو میگن، اینا تو کتاباشون هست، میگن فقط یهودی ها انسان هم، آدم هم. غیر یهودی ها همه حیوان هم، منطقه اینا دو گروه هم. گروه اولشون به شکل یهودیان، به شکل انسان ها اسم میارن، میگن مسیحی ها، مسلمان ها و بقیه ادیان فقط شکل انسان دارن، در حقیقت انسان نیستن. یه مشت از این حیوانات هم که به شکل گاو و گوسفند و امثال اینا هستن. خدا فقط قوم یهود رو انتخاب کرد، قوم برگزیده، بقیه‌ای که یهودی نیستن اصلا انسان نیستن. صریحا هم اینو میگن، تو کتاباشون هم می‌نویسن. الان هم که بزنی توی این برنامه جهانی یهود، تو اینترنت هم که بزنی برات میاد، میگن اصلا غیر یهود انسان نیست که. خب بعد نتیجه چی میشه؟ ولذا
ولذا اینها اصلا دعوت ندارن به یهودیت. نمیگن مرد بود و دیگه یهودی بشید، میگن نه دیگه فقط یه گروه خاصی هن. این دین یهودی جهانی نیست، این دین یهودی دین قوم بنی اسرائیله. بنابراین غیر قوم بنی اسرائیل اصلا نمیتواند سعادتمند بشه. مشکلشون اینجاست، مشکلشون اینه. تو خب از این همه بشر چه میشه در عالم؟ یعنی سعادت ندارن در بین این انسان ها. میلیارد ها انسانی که در دنیا زندگی میکنن، فقط یهودی ها میتوانن از این خاک نجات پیدا بکنن و به سعادت برسن. بیشتر از این دیگه در کتاباشون چیزی نداره. این هم یه گروهیه. پس در رابطه با این قوم هم دو مطلب ثابته. اولا قبول دارن که انسان در این دنیا گرفتاره و اسیره، چنان که البته ما انشالله میرسیم. بسیاری از عرفای ما، بسیاری از شعرای بزرگ مسلمان هم به این اعتراف دارن ها، میگن بله انسان گرفتاره. شما همه تون شعر بلدید، میگه که حافظ میگه که مرغ باغ ملکوتم نیم از عالم خاک، چند روزی قفسی ساختن از بدنم. همین دیگه، میگه مرغ باغ ملکوتم، من یک پرندهی هستم مربوط به باغ بهشت، مال اینجا نیستم. که مثل این که این طاووس میگه من اهل هندوستانم، من در جنگل های هندوستان بزرگ شدم و اونجا پرورش پیدا کردم، ولی مرا گرفتن آوردن ایران کردن توی قفس گرفتارم. خرم اون روز کزین خانه ویران بروم. میگه خوش به حال اون روزی که در این قفس رو باز کنن و ببرم بالا برم. یعنی این مقدار رو ما قبول داریم ها، شعرا و عرفای ما این حرفا رو زدن. خرم اون روز کزین خانه ویران بروم، بالو پر بزنم، برم دوباره همون جای قبلی. این مقدار رو یهود هم میگه. حالا من خیلی شعر یادداشت کرده بودم که بخونم، دیگه از حوصله مجلس شاد خارج باشه. اشعار فراوانی ما داریم که همین مقدار رو میگه. میگه بله ما ملکوتی هستیم، ما آسمانی هستیم، اومدیم اینجا فعلا گرفتار شدیم. یهود هم میگه بله این گرفتاری رو همه قبول دارن. یک، دو، از این گرفتاری و از این اسارت چگونه باید نجات پیدا بکنیم؟ میگه یک راه داره، انسان یهودی باشه. پس این افراد فراوان دنیا چطور؟ اینا هیچ دیگه، اینا همه به تباهی میرن، اینا همه نابود خواهند شد و هیچ وقت روی سعادت رو نخواهند دید. یهودی هم که نمیتونن بشن اینا، یعنی من و شما رو هم که میگن شما رو قبول نداریم، اصلا راه نمیدیم. نتیجهش میشه چی؟ نتیجهش این میشه که بشر در تباهی خود خواهد ماند. هیچ راه نجاتی نیست، در بسته است، بن‌بسته. راه رهایی برای بشر وجود نداره الا برای یک قوم کوچکی به نام بنی اسرائیل. اینا هم که در واقع راه حل نیست، این یه جور بستن مسیره، این یه جور منصد کردن راه. میگن راه باز نیست، بمونم تو گمراهی، بمونم اینجا بمون. گروه دیگر از ادیانی که در اطراف ما هست، دین زرتشتیه و دین هندویزم، هندوها و دین بودایی، اینا تقریبا به هم نزدیکه. یعنی اون حرفی که میزنن تقریبا به هم نزدیکه، ولی بنده با هم اینا رو عرض میکنم. تذکر این نکتم لازمه که وقتی میگیم هندو غیر از هندیه، اشتباه نشه. هند یه کشور بسیار بزرگیه، ادیان مختلفی داره، مخصوصا شبه قاره هند خیلی بزرگه، الان 3-4 تا کشور توشه و بزرگترین جمعیت دنیا رو اینا در خودشون جا دادن. پاکستان هست، یه زمانی جزء هندوستان بوده.
هند یه کشور بزرگیه با ادیان مختلف، مسلمان هم توش زیاده. هندو به اون گروهی از بت‌پرست های کشور هندوستان میگن. یعنی بخوام بگم این اشتباه نشه، بعضی موقع آدم توجه نمیکنه. ما یه زمانی یکی از دوستان یه خونه میخواست، یه آشناها، ما رفتیم در همین قم یه خونه ای رو دیده بودن، من رفتم ببینم که خوبه یا نه. همسایه آمد بگید من طلب هستم، گفت آقا این خونه رو شما میخواید بگیرید؟ گفتم نه من که نه، یکی از دوستان میخواد بگیره. گفت این کسی که در این خونه زندگی میکرده قبل از شما میدونید کی بوده؟ گفتم نه. گفت یک هندو بود. هندو. آه ما متوجه شدیم که کسی که هندو باشه خب نجسه، کافره، هندو کافره، بت پرسته. حالا توی شرکتی اونجای کار میکرده، معلومه که این همه جا رو به نجاست کشیده. منم به این دوستمون گفتم که اینجا به درد زندگی شما نمیخوره، چون هندو توش زندگی میکرده. خلاصه هندو یعنی اون بت پرست های هند. هندی یعنی هر کسی که در هند زندگی بکنه. چقدر ما مسلمان داریم، چه شیعیان خوبی داریم. همین یادتون میاد که یه چند مدت قبل به عکس شهید سلیمانی اهانت شده بود در یکی از ایالت‌های کشمیر هند، چه قیامی اونجا به پا شد. همون شیعیان داغ حزب اللهی هم دیگه قسمت هندشان هم هست. به هر حال اینا تفاوت داره. خب چی میگن این آقایون؟ ببینید عزیزان، میخوام که یواش یواش این بحث رو تمام کنیم، فردا وارد اسلام میشیم. اسلام چی میگه حالا؟ نگید این بحث ها چیه؟ این بحث ها اگر نباشه بحث اسلام روشن نمیشه، حقانیت اسلام روشن نمیشه. بعضی موقع فکر میکنن آقا در دنیا دین زیاده، اسلام نشد حالا بودایی، بودیزم نشد هندویزم، هندویزم نشد مثلا فرض کنید که زرتشتیت. نه، میخواد روشن بشه اونا چی میگن، حرف ما چیه، و بعد ببینید منطق اسلام چقدر قویم و زیبا و ارزشمنده. خب آقایون چی میگن؟ اولا بریم سراغ زرتشتی ها. زرتشت یه اعتقاد داره دینی که در بخشی از کشور ایران در گذشته وجود داره. این هم به شما عرض بکنم که الان توی این رسانه های مجازی، فضاهایی که واقعا سم خطرناکیه، البته خوبی هایی هم داره، ولی من احساس بکنم سمش زده بالا. خب این رسانه ها تبلیغ میکنن که دین ایرانی ها یک دین خیلی قوی بوده به نام دین زرتشت، به نام فلان کذا، در حالتی که از این خبرها نیست. دین زرتشت هرچه بوده به صورت کامل تحریف شده. الان آقایون زرتشت بیان بگن دینشون چیه، منطقشون چیه، حرفشون چیه، هیچی ندارن که. چنان که دین یهودیت، دین مسیحیت، اینها نابود شده، تحریف شده، از دست رفته، چیزی نمونده، دین زرتشت هم از اصلش هرچی بوده از بین رفته، چیزی ندارن، واقعا احکامی ندارن، دستورالعملی ندارن، خیلی محدود و ناقص. این یک نکته. نکته دوم این است که همین دین ناقصی که به هر حال در ایران در قبل از اسلام، قبل از ورود اسلام به ایران در ایران عمل می شده، مال همه کشور ایران نبوده. اینو که میگم برید بخونید تاریخو. دین زرتشت از اقلید فارس، خود شیراز هم زرتشتی نبودن، از اقلید فارس به طرف خلیج فارس، به طرف دریا، اون قسمت فقط زرتشتی عمل می کردن، به دین زرتشت عمل میکردن. خیلی از جاهای ایران از فارس به بالا، این از استان فارس رو بیا به طرف قم و برو تهران و برو بالاتر، تمام اینها اصلا زرتشتی نبودن. بعضیشون درخت میپرستیدن، بعضی درخت ها رو میپرستیدن، بعضیشون مسائل دیگه داشتن. به هر حال هی زرتشت که تبلیغ میکنن دین ما ایرانی ها فلان، نخیر، در یک منطقه محدودی از ایران دین زرتشتی وجود داشته. این هم نکته دوم.
نقطه سوم که حالا مربوط به بحث ما میشه اینه که اینا چی میگن، حالا همون دینی که حالا هرچی هست، همون دین ناقص، این دین تحریف شده، اینها قائلن که در این عالم دو خدا وجود داره، یک خدای خیره که اسمشو میذارن اهورامزدا، اون خدای خیره، هرچه خوبی در عالم هست مال اون خداست، یک خدایی هم داریم به نام خدای شر، بدی ها را او کنترل میکنه، ولذا به اینا میگن ثنوی، ثنوی یعنی دوگانه پرست، چنان که مسیحی ها تثلیثی هستن، سگانه پرستن که قبلا یه صحبتش کردیم، آقایان زرتشتی ها دوگانه پرستن. حالا امروزه برای اینکه در مقابل شما کوتانیان میگن نه ما منظورمون نیست، خداوی یکتا که یه دونه بوده، ولی آثارشون پره از این که اینا دو خدا رو قائلن، یه خدای خوب یه خدای بد، یه خدای خیر یه خدای شر، خدای خیر اسمشون گذاشتن اهورامزدا، خدای شر رو اسمشو گذاشتن اهریمن، کتاباشون پر از این حرف هست. خب بازم به این کار نداریم، حالا اینا میگن که در این عالم، دقت کنید، در این عالم همیشه لشکر خوبی ها که لشکر خدای واحد خدا اهورامزدا و لشکر شر که لشکر اهریمن باشه دائما با هم سر جنگ دارن، همش با هم درگیرن، یه روز اهورامزدا پیروز میشه، یه روز اهریمن پیروز میشه، یه روز برعکسه، یه روز این شکست بخوره، خلاصه از آغاز خلقت تا حالا این دوتا با هم دیگه دعوا دارند و درگیرند و با هم میجنگن، نزاع بین اینها وجود داره. و اگر ما انسانها گرفتار هستیم، نمیگم ما گرفتاریم، گرفتاری ما به خاطر چیه؟ به خاطر درگیری این دوتا خداست با هم، دود این درگیری ها میره تو چشم ما، ما میره مثلا مشکل پیدا میکنیم، چون که شما بلا تشبیه مثال بزنم، شما در جنگ جهانی اول و دوم ایران اعلام بی‌طرفی کرد، ولی آیا دود اون جنگ جهانی اول به چشم ایران هم رفت یا نه؟ ما به ما رفتی نداره، شما بخواید با هم بجنگید بجنگید، ما این کنار وامیستیم، اونا که ولکن نبودن که، اونا اومدن از وسط کشور ما لشکر کشی کردن، شرق شمال ما رو گرفتن، جنوب ما رو گرفتن، 10 میلیون نفر ایرانی دو جنگ جهانی اول در اثر قحطی و بیماری و گرسنگی مردن، جمعیت ایران نصف شد. آقا ما که در جنگ شرکت نکردیم، ولی دودش تو چشم ما رفت. حالا اینا میگن که دو تا خدا وقتی با هم دعوا میکنن، با هم درگیرن، ما به این وسط لطمه میبینیم، مثلا یه خدا تصمیم میگیره سیل بفرسته، خدای شر دیگه، سیل کجا میاد؟ میاد خونه ما رو خراب بکنه، مزرعه ما رو ویران میکنه، یه خدای شر تصمیم میگیره دنیا رو تکون بده، اسمش رو شما بوده این زلزله، وقتی تکون میده چه میشه؟ 40,000 تا خونه خراب میشه رو سر افراد. خلاصه ما درگیر این دعوای دو تا خدا هستیم، ولی یک روزی بالاخره این خدای خیر بر عالم حاکم میشه، خدای شر رو نابود میکنه، اون زمان دیگه انسان ها نجات پیدا میکنن از این گرفتاری و از این دعوا و از این زده خوردها و از این مسائلی که در این عالم هست، اون موقع نجات پیدا میکنن. پس من و شما چه کاره ایم؟ ما هیچ کاره، ما اینجا باید بشینیم منتظر بمانیم تا ببینیم کی این دعوا بالاخره به نتیجه میرسه، تا خدای خیر کی حاکم میشه، حالا ما میگیم شیطان رو میگن اهریمن، اهریمن رو نابود میکنه و ما خلاص بشیم. پس ما در بندیم، قبول داریم، گرفتاریم، قبول داریم. گرفتاری ما از کجا ناشی شده؟ از دعوای بین دو تا خدا. کی نجات پیدا میکنیم؟ اون زمانی که خدای خیر اهورامزدا اهریمن رو نابود کنه ما خلاص بشیم. ما نقشی داریم یا نه؟ نه، ما هیچ نقشی نداریم، منتظر بمونیم، مثل همونایی میگن که ما هیچ نقشی در ظهور امام زمان نداریم، ما اینجا می‌نشینیم منتظر تا آقا بیاد، آقا بیاد،
بابا تو دوی تکونی بخور، یک کاری بکن. میگه نه دیگه، ما که کاری از دستمون ساخته نیست. دقیقا همین فکر اونام دارن. میگه ما این دوباره بشینیم منتظر بمانیم تا اهریمن نابود بشه توسط خدا، اون موقع ما از این رنج و گرفتاری و مصائب دنیا و از این فتنه ها و از این حسادت ها و اینا نجات پیدا میکنیم. اینا فقط دست خداست، ما هیچ کاری، ما هیچ نقشی نداریم. اینم مال آقایان زرتشتی ها. یه دونه دیگه بگم، وقت هم گذاشت. سوم، پس الان مسیحی رو گفتیم، یهودی رو گفتیم، زرتشتی رو گفتیم، هندو و بودایی، اینا نزدیک به هم. هندو و بودا رو ببینید. هندو و بودایی خلاصه میگم چون وقتم گذشت، بقیش میذارم فردا مفصل توضیح بدم. اینا خلاصه معتقدن که قیامت که نیست. هم بودا اینو میگه، هم هندو میگه قیامت که نیست، ولی روح انسان هم هیچ وقت نمیمیره، انسان همیشه زنده است. پس چطور میشه؟ بعد ما میمیریم چه میشه؟ اینا میگن ما زایش های مختلفی داریم. هندوها میگن سمساره. سمساره یعنی همین، یعنی انسان زایش های مختلف داره. یعنی یه بار ما به دنیا آمدیم با این شکل، دفعه دیگه وقتی از این دنیا رفتیم مردیم به اصطلاح، روحمون که نابود نمیشه، برزخ و قیامت هم که نداریم. این روح میره در جسم یک بچه‌ای که تازه میخواد به دنیا بیاد، در قالب او دوباره به دنیا میاد، میشه زایش دوم. این بچه بزرگ میشه، جوان مرد میشه، پیر مرد میشه، میمیره در اثر تصادف یا غیر تصادف. دوباره این روح آزاد میشه، از جسم من جدا میشه، میره دوباره تعلق میگیره به یه نوزادی که تازه میخواد به دنیا بیاد. اسمشو میگن چی؟ زایش های مختلف. شاید شنیده باشی، میگن تناسخ. تناسخ نه، یعنی این روح هیچ وقت تمام نمیشه. دقیقا همین حرف رو تولدهای مکرر بودا میگه. بودا همینو میگه، هم هندی هایی نمیگن هم بودایی ها. میگن انسان تولدهای تراوان داره، همیشه در گیره، در اسارت تولدهای مختلفه. یه سر حیوان این زندگی رو مثل این که مثلا شما در واقع وظیفه اتوبوس داری، هی مسافرها رو میبری اونجا پیاده میکنی، دوباره باید بیای سر خط از اول مسافر سوار کنی باز ببری حرم، باز یه سر درگیری. انسان هم دائما درگیره، همش روح انسانی میاد تعلق میگیره به این جسم، تا پایان خط او رو ببره، جسم رو رها میکنه، دوباره ناچاره ها برگرده بیاد با این نفر بعدی بره، برگرده با نفر سوم، چهارم، پنجم. هندوها به این میگن سمساره، یا میگن زایش های مختلف. میگه انسان در اسارت زایشه، دائما باید این تکرار میشه. آقایان بودایی ها میگن تولدهای مکرر، انسان در گیر تولده. خب چه کار کنیم که این اتفاق نیفته برای ما، راحت بشیم؟ بابا ما گرفتاریم، چقدر سرویس بدیم؟ هی مسافره رو بریم حرم، برگردونیم دوباره ببریم، برگردونیم. زندگی ما شده این، خسته شدیم از این کار. میگه یک راه داره که از این اسارت نجات پیدا بکنیم. راهشو فردا میگم. السلام علیک یا مولای یا ابا عبدالله یا نبودم بدیدم که محشر به پا شد، وقتی خبر آوردن برای ام البنین چهار شیر مرد تو در کربلا به شهادت رسیدن. دو بیت میخونم، همین چیزا برامون میمونه. نبودم ندیدم که محشر به پا شد، شنیدم دو دست تو از تن جدا شد، میدونم
خجالت کشیدی، صدای عمو آب و وقتی شنیدی، غم تو اول فاز قرارم رو برده. عزیز من شنیدم سه شبه به چشم تو خورده، شنیدم سرت را شکستم، سرت را روی نیزه بستم، من آروم ندارم، شده گریه کارم. یه بیتی دیگه بخونم ها. حسینم بدون تو یاور نداره، براش من بمیرم که مادر نداره. زبان ام البنین ها. حسینم را تنها قریب گیر آوردم، به سمت خیامش همه حمله بردم، بمیرم که زینب به مقتل چه دیده، زده بو سبر آن گلوی بریده. صلی الله علیکم یا اهل بیت النبوه. خدایا، خدایا به این دلهای شکسته، به این چشمان گریان، به این قلوب محزون ترحم بفرما. خدایا عواقب امور همه ما ختم به خیر و سعادت بفرما. گرفتاری های ملت ما، گرانی ها و مشکلات، گرفتاری های رهبر عزیز ما، گرفتاری های جمع ما برادران و خواهران، به برکت سید الشهدا مرتفع بفرما. عوائجشون برآورده خیر بگرد، مرزاشون لباس عافیت بپوشون، جوانهاشون ای پروردگار، جوانهای مملکت از بلاهای آخر الزمان، از فتنه های آخر الزمان، از وسوسه های شیاطین نجات عنایت بفرما. خدمتگزاران مملکت ما، به ویژه رهبر عزیز ما، از بلایا مسئول و محفوظ بدار. دشمنان این مرزوبون به کیدهایشون گرفتار بگردان. خدایا فرج مولایمون امام زمان در زمان حیات ما مقدر بگردان. انس با قرآن و حشر با قرآن رو با همه ما عنایت بفرما. و صلی الله علی محمد و آل الطاهرین. عزیزانی که فرصت دارن انشاءالله از جلسه قرآن هم بهره مند بشن.